روایت‌های اسلامی خبر از وقوع جنگ‌ها، فتنه‌ها و آشوب‌های گسترده و فراوان در آخرالزمان و در آستانه ظهور امام زمان می‌دهند. فتنه هایی که پی در پی میرسند و سرزمین های بسیاری را در بر میگیرند. پیامبر اسلام از این فتنه ها و آشوب ها چنین یاد میکنند: فتنه‌ای به پا می شود و به دنبال آن فتنه دیگر برمیخیزد. فتنه اولی در مقایسه با دومی همانند تازیان خوردن در مقایسه با ضربات لبه تیز شمشیر است. سپس فتنه دیگر پدید می آید که همه محرمات در آن حلال شمرده شود. آنگاه خلافت به بهترین مردم روی زمین میرسد، در حالی که او در خانه‌اش نشسته باشد. آن حضرت در روایت دیگری به گستردگی و تنوع این فتنه ها اشاره کرده می‌فرمایند: بعد از من 4 فتنه بر شما فرود آید که در اولی خونها مباح می شود، در دومی خونها و ثروتها مباح می گردد، در سومی خونها و ثروتها و ناموسها مباح می شود و در چهارمی آشوبی کور و کر جهان را مضطرب می سازد، آنچنان که کشتی غول‌پیکر آبهای مجاور را مضطرب کند. این فتنه شما را زیر پر میگیرد و عراق را میپوشاند و در جزیره دست و پا میزند. مردم تلخی حوادث و فشار آشوب را لمس میکنند، آنچنان که پوست به هنگام دباغی شدن فشار وارده را لمس میکند. کسی قدرت یک کلمه سخن گفتن نخواهد داشت. این فتنه در نقطه آرام نمییابد جز پس از آن که در نقطه دیگر بیداد کند. چنان که در روایات می‌بینیم، یکی از بزرگترین این فتنه ها جنگی بزرگ و نبردی است که در منطقه قرقسیا رخ میدهد. هم در منابع شیعی و هم در منابع اهل سنت به این نبرد اشاره و از جزئیات آن خبر داده شده است. ما در این ویدیو تنها در پی آنیم تا گزارشی اجمالی ارائه نماییم. در ابتدا پاره‌ای از روایات شیعه و اهل سنت را که در آنها به گستردگی و بزرگی نبرد قرقسیا اشاره شده صحبت می‌کنیم و در ادامه نیز به بررسی موقعیت جغرافیایی این منطقه، دلایل و زمینه‌های بروز این نبرد، طرفین نبرد و زمان وقوع آن می‌پردازیم. قبل از تماشای کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب و برای حمایت از ما کافی است این ویدیو رو لایک کنید و در ادامه با کانال فارسی کینگ همراه شوید. روایت‌های زیادی به نبرد قرقسیا اشاره کرده و از بزرگی و وحشتناک بودن این رویداد سخن گفته شده است. امام باقر علیه السلام در روایتی خطاب به میسر از نبرد قرقسیا به بزرگی و بی‌سابقه بودنش در این منطقه اشاره کرده می‌فرمایند: ای میسر، در ناحیه ساحل فرات واقعی رو خواهد داد که مانند آن از زمانی که خداوند آسمان‌ها و زمین را آفریده اتفاق نیفتاده و تا زمانی هم که آسمان‌ها و زمین برپا هستند مانند آن اتفاق نخواهد افتاد. سفره‌ای است که درندگان زمین و پرندگان آسمان از آن سیر می‌شوند. آن حضرت در روایت دیگری به ارتباط نبرد قرقسیا و خروج سفیانی اشاره کرده می‌فرمایند: سپاهیان سفیانی از قرقسیا عبور خواهند کرد و در آنجا به نبرد خواهند پرداخت. پس 100,000 نفر از ستمگران در آن جنگ نابود خواهند شد. آنگاه سفیانی سپاهی را به سوی کوفه روانه می‌سازد که تعداد آنها به 70,000 نفر می‌رسد. امام صادق علیه السلام در این باره می‌فرمایند: همانا در قرقسیا سفره‌ای است که سروش آسمانی از آن خبر می‌دهد. پس ندا می‌کند: ای پرندگان آسمان و ای درندگان زمین، برای سیر گشتن از گوشت ستمگران شتاب کنید. عرصه نبرد قرقسیا بیابان خشک و بی آب و گیاه است و آنها اجساد کشتگان خود را دفن نمی‌کنند و یا قادر به دفن آنها نیستند. از این رو پرندگان آسمان و درندگان زمینی از گوشت لاشه‌های آنها شکم خود را سیر می‌کنند و اینکه سربازان کشته شده نیز ستمگرند، زیرا که آنها سربازان جباران و ستم پیشگان میباشند. قرقسیا شهری در شمال سوریه است که در محل التقای رود فرات قرار دارد. این شهر در سال 19 هجری به دست مسلمانان فتح شد و قرقسیا نام گرفت. با کاوش در روایات به این نتیجه میرسیم که نبرد قرقسیا بر سر گنجی است که در ناحیه فرات پیدا می شود. در روایتی از پیامبر اسلام آمده است: به زودی فرات از گنجی از طلا پرده بر می دارد، پس هر کس آن را یافت نباید چیزی از آن برگیرد.
هدف اصلی سفیانی از جنگ عراق سلطه یافتن بر آن کشور و ایجاد مقاومت در برابر یاران و زمین سازان ظهور حضرت که از مسیر عراق به سوی سوریه و قدس پیش می‌روند خواهد بود. ولی در راه عراق در اثر حادثه عجیبی جنگ قرقسیا رخ می‌دهد و آن حادثه پیدا شدن گنجی در رود فرات است، به طوری که عده‌ای از مردم برای یافتن به آن دست به تلاش می‌زنند و آتش جنگ بین آنها شعله‌ور می‌شود و بیش از 100,000 تن از آنها کشته می‌شوند و هیچ یک به پیروزی قطعی نمی‌رسند و به آن گنج دست نمی‌یابند، بلکه همگی از آن منصرف شده و به مسائل دیگر مشغول می‌شوند. بنابر روایات اهل سنت، طرفین درگیر در نبرد قرقسیا ترکان، رومیان و لشکر سفیانی هستند. در ادامه به برخی از روایاتی که در این زمینه وارد شده اشاره می‌کنیم. از امام علی علیه السلام درباره حضور دو عبدالله و سپاه آنان در قرقسیا روایت شده. عبدالله به دنبال عبدالله برمیخیزد تا اینکه سپاهیان آنها در قرقسیا در کنار نهر با یکدیگر رو در رو میشوند. منابع شیعه نیز از درگیری لشکر سفیانی با ترکان خبر میدهند، اما طرف مقابل سفیانی در این نبرد از نظر اکثر روایات ترکان هستند، چرا که درگیری و نزاع بر سر دارایی است که نزدیک مرزهای سوریه و ترکیه وجود دارد. پیامبر اسلام فرمودند برای ترک ها دو خیزش است که در یکی از آنها آذربایجان ویران می شود و در دیگری وارد جزیره می شود و پرده نشینان را به وحشت می اندازند. خداوند مسلمانان را پیروز می گرداند. نبرد قرقسیا میان دو واقعه مهم صورت میگیرد. نخست خروج سفیانی و دوم ظهور امام زمان علیه السلام. امام باقر علیه السلام در مورد واقعه نخست چنین فرموده است: سفیانی در روز جمعه خروج میکند و بر فراز منبر دمشق قرار میگیرد و از مردم بیعت میگیرد که هرگز با امر او مخالفت نکنند، چه آن را بپسندند و چه آن را ناخوش دارند. آنگاه به سوی قده حرکت میکند و 50,000 جنگجو در اطراف او گرد آیند. آنگاه سه پرچم به اهتزاز درآید: پرچم ترک ها و عجم ها که سیاه رنگ است، پرچم بنی عباس که زرد رنگ و پرچم سفیانی که سرخ رنگ است. سفیانی بر آنها چیره می شود. پس از آنکه 60,000 نفر از آنها را از دم شمشیر می گذراند، آنگاه به سوی حمص می رود و از فرات عبور کرده عازم سبا می شود. در روایتی از امام باقر علیه السلام چنین آمده است: سه پرچم در شام برافراشته می شود: پرچم اصحاب، پرچم ابقه و پرچم سفیانی. سفیانی ابتدا با ابقه درگیر می شود و او و همراهانش را به قتل میرساند. آنگاه اصحاب را میکشد. سپس تنها چیزی که سپاهیان سفیانی به آن میاندیشند حرکت به سوی عراق است و سپاهیان او از قرقسیا عبور میکنند. حادثه مهمی که پس از نبرد قرقسیا به وقوع میپیوندد ظهور حجت خدا قائم آل محمد است. امام باقر علیه السلام در این زمینه میفرمایند: سفیانی و قائم در یک سال خروج میکنند. مهدی همانند موسی نگران و ترسان از مدینه خارج میشود و به سوی مکه می رود و سپاهیان سفیانی حرکت می کنند تا به سرزمین بیدا می رسند. آنگاه تمام هلاک می شوند و جز گزارشگری از آنها باقی نمی ماند. لازم به یادآوری است که طبق احادیث معصومین بزرگترین و حساسترین ضربت بر سپاه سفیانی را سید خراسانی و سپاهیان او وارد می آورند. از امام علی علیه السلام به پیوند این حوادث با یکدیگر روایت شده و پس از ذکر واقعی قرقسیا چنین آمده است: سفیانی بر شام غالب می شود. آنگاه بین آنها نبردی در قرقسیا رخ می دهد که پرندگان آسمان و درندگان زمین از اجساد آنها سیر می شوند. آنگاه در عقبه آنها شکافی ایجاد می شود. پس گروهی از آنها راهی سرزمین خراسان می شوند و سپاه سفیانی به دنبال آنها به راه می افتند. سپاه سفیانی در جستجوی اهل خراسان برمی آیند و شیعیان آل محمد را در کوفه به قتل می رسانند. آنگاه اهل خراسان در جستجوی مهدی به پا می خیزند. به نقل از عالمان اسلامی، امام زمان همراه با 313 تن در مسجد الحرام حاضر می شود و سخنانش را با آیه 86 سوره هود آغاز می کند. سپس خود را مصداق بقیت الله معرفی می کند و هنگامی که شمار یارانش به 10,000 تن رسید قیامش را آغاز می کند.